ما لعنتشون کردیم. چون ما لعنتشون کردیم دلاشون سنگ شد. چون دلاشون سنگ شد پیغمبر ذبح کردن. این دقیقاً جامعه اسلامیه. این دقیقاً جامعه اسلامیه. که جامعه قسی القلب رو دیگه هیچ کاری بهش نمیتونی بکنی. چون قرآن میفرماد و لعناهم، ما اینا لعنت کردیم، در نتیجه جعلنا قلوبهم قاسیه، دلاشون سنگ شد. چون دلاشون سنگ شد، ببینید، و به ما نقضهم میثاقهم و لعناهم، عهد شکستن، در نتیجه ما لعنتشون کردیم. چون ما لعنتشون کردیم دلاشون سنگ شد. چون دلاشون سنگ شد پیغمبر ذبح کردن. این دقیقاً جامعه اسلامیه. قدیر عهد شکستن، ملعون شدن، دلاشون سنگ شد، امام کشتن. ببین اگر شما بتونی این سیر و این مسیر رو درست بفهمی، مطمئن خب ممکنه سر ما هم بیاد. برای اینکه بتونی این جامعه رو دوباره برسونی به عهد قدیر، دقیقاً این گره رو باید برعکس باز کنی. یعنی اول دلش نرم شه، از قساوت قلب در بیاد، قسی القلب نباشه، از لعنت خدا بیاد بیرون که بتونه دوباره با امامت عهد ببنده. یعنی شاهکار حضرت سجاد علیه السلام اینه که همزمان که داره اینو اینجا تربیت میکنه، تو جامعه داره از طریق دعا، اشک و گریه، اصلا میراث ماست، روزه میراث حضرت سجاده. آبی نخورد و غذایی نخورد الا که با اشک چشمش آمیخت. رد میشد داشتن گوسفندی رو سر میبریدن، میرفت جلو، گفت این آب دادید؟ عمدن تو چشم مردم میورد. برای چه؟ برای اینکه بگه که آقا جون چه کار کردن با ابا عبدالله. و این از این طرف مسئله رو حل کرد. من اینو، این خودش یه جلسه سخنرانیه، اما چون قبلا توضیح دادم، این اینجا در همین حد اکتفا میکنم که بدونید این خودش یک دنیاست. و مبادا امروز من و شما بیایم اینجا، چه میدونم مثلا سینه زمین رو کنیم بلند شیم بریم از این بعد عزاداری غافل بشیم. این اشک ویژه تشیعه، این اشک ویژه تشیعه. شما کدوم مذهب رو روی زمین دارید که با گریه حال کنه؟ نداریم. اون سه قطره معروف جوهر، علم، خون، جهاد و گریه، اون دوتا رو بقیه دارن. اونا هم خون دادن برای دینشون. مسیحی‌ها، یهودی‌ها کتاب‌ها نوشتن، علماشون کتاب‌ها نوشتن، اما اشک ویژه ماست. چون این سنت الهیه. اگر کسی قسی القلب شد تمام کارشا، یا خدای نکرده امام میکشه، یا جلوش امام بکشن وای میسته نگاه میکنه انگار نه انگار و رضایت میده به اون مسئله. خب یکی این بحث بود. یکی دیگه این که خصلت ضد عربی پنهان در موالی بود. اینها بارها و سالها توسط اعراب تحقیر شده بود، در حالی که افرادی بودن که اینها چه رومی باشن، چه مصری باشن، چه ایرانی باشن، ستاشون کشورهای متمدن بودن، تاریخ داشتن، تمدن داشتن، مدنیت داشتن، شهرسازی داشتن، اقتصاد داشتن، قواعد و ضوابط حاکم بر اون جامعه داشتن. به یک بار اونو برداری بیارید مثلا بیا بگی برو زیر استبل تمیز کن. همین فیروز که اقدام به ترور خلیفه دوم کرد، این مهندس بود، تخصصش ساخت آسباد بود. یه روز شکایت کرد به خلیفه دوم، گفت این مغیره منو خیلی اذیت میکنه، چون غلام مغیره بود. گفت من مهندسم. گفت میتونی برام آسباد بسازی؟ فکر کن تو من جایی که آب نیست، آسباد یعنی مثلا راکتور اتمی دیگه. گفت یه آسبادی برات بسازم تو شرق و غرب عالم تعریف کنن. همونجا گفت این میخواد منو بزنه بکشه. این کنایه بود تو حرفش. یه رو مهندس براش دادن برده بودن اونجا مثلا بدبخت استبل تمیز میکرد. اینا احترامو فقط از اهل بیت دیدن و در اهل بیت دیدن. یعنی اون خوی برخورد نژاد پرستانه و تبعید نژادی رو یک جا نمیدیدن. میگفتن در بین این اعراب اینا فرق دارن. حتی ماجرایی که نه، یک حالا این در سرش دعواس 50-50 ان، مورخین و خیلی از حتی غیر مورخین هم سر این بحث کردن، سر نسب مادری امام سجاد که آیا از مادر ایرانی است یا نه. ما روایت داریم که تایید میکنه، بحث تاریخی بکنه، روایت داریم که روایت داریم که تایید میکنه. در اصول کافی در عیون اخبار رضا که نسب ایرانی هم داشت، که اگر این رو هم به دلایلمون اضافه بکنیم، اینو آخر آوردم عمدن که بگم خیلی من رو این چیز ندارم، اما بریم اضافه کنیم خیلی دو چندان میکنه. یعنی این موالی حضرت سجاد رو با 50% ایرانیه، یعنی اینجوری نگاه میکردن حداقل. و همون موقع میگن وقتی حضرت شهربانو و خواهرش رو در فتوحات آوردن، به دختره یزگرد بودن، اینا دستگیر شده بودن، وقتی آوردن خب افتخار بزرگی بود دیگه، خانواده سلطنتی رو به اسارت گرفتیم، همه جمع شده بودن که اونجا امیرالمومنین اجازه نداد مثل بقیه باشون برخورد بشه. من پیامبر شنیدم که با بزرگان اینجوری برخورد نمیکنن، اجازه بدید اینا خودشون همسر انتخاب کنن.
که یکیشون با امام حسن ازدواج میکنه و یکی با امام حسین، هر دو هم سر رضا از دنیا میرن. اون که با امام حسن ازدواج کرده هم مادر فوت میشه هم بچه، اون که با امام حسین ازدواج کرده بچه زنده میمونه. از اونجا که نسب مادری برای عرب خیلی مهم نیست و نبوده، یعنی مرد خیلی مهمه، در مورد مادر امام سجاد میگن که مادرش که میگه ام ولد، یعنی مادر بچه، مهم نیست اسمش چیه، مادر بچه. این هم هست در کنارش. اینا که کنار هم دیگه بچینیم متوجه میشیم که سرمایه‌گذاری بسیار دقیق، استادانه، در حوزه‌ای که مطمئن بودیم جواب میگیریم. خب من بخوام صحبت کنم راجع به دوران امام سجاد طولانی میشه، میگذرم.